سلام به تمام شما دوستای نازنین. خدا کنه خوش و آرام باشین در هر کجایی که زندگی میکنین و خوش اومدین به یوتیوب چینل هنرهای دستی نیلیا. دوستای نازنین، بازم با یک ویدیوی جدید و یک نمونه جدید و بسیار مقبول یخن گراف در خدمتتان قرار دارم که بعضی از خانم‌های عزیز درخواست داده بودن که این نمونه را ما برشان بدوزم. و خانم‌های عزیز، چیزی که بسیار مهم است که در اول ویدیو گفته شده ای است که من سر تیکه سفید میدوزم به خاطر که تیکه سیاه ندارم و یافتم نتانستم و شما میتونید که این دوخته سر تیکه سیاه شروع کنین به خاطر که بسیار مقبول میآید سر تیکه سیاه. و دیگه هم که این نقطه مرکز است که ما یعنی نقطه وسط یخن است که ما از وسط شروع نمی کنیم و جای دو دوخته خالی میمانم، از این طرف شروع میکنم. این هم نمونه است که خانم‌های عزیز درخواست داده بودن. خب از اینجا شروع میکنم، اما قسمی که گفته بودم که از نقطه وسط شروع نمی کنم، جای دو دوخته خالی میمانم یا از طرف چپ یا راست شروع میکنم. خب در اینجا ما دو تا دوخت داریم. خب این دو تا که من دوختم، حالا اینجا 3 دوخت دارم. باز 2 دوخت و اینجا هم 2 دوخت. اینجا یعنی خانگ‌های خرد دوخته میشه. خب اینجا بازم 3 دوخت، یعنی دو طرفی این خانگک خرد 3 تا دوخت داره و دیگرایش 2 تایی. دوختش بسیار آسان است خانم‌های عزیز، نیاز به توضیح دادن یا تشریح کردن زیاد نداره. خب اینجا هم 2 دوخت دارم. خانم‌های عزیز، دوخت بسیار آسان است، باقی مانده ویدیو را ببینین. البته نمونه بسیار مقبول است، همون قسمی که در عکس یا در تصویر شما دیدیم. یخن ما مکمل خانه اندازی کردیم در این ویدیو. شاید ویدیو طولانی باشه ولی دیزاینش بسیار مقبول است، ببینید نقص نمیکنید.
خب دوستای عزیز، این هم بود دوخت نمونه جدیدی یخن و درخواست شما عزیزا. اگر کدام مشکلی داشتین در قسمت دوخت و ما کمنت بانین، ما حتما جواب میتم و مشکلاتتان حل میسازم. و دیگه دوستایی که بین این دوختا و این خالیگاه ها را من با رنگ سیاه پر میکنم به خاطر که لباسش سیاه است و به می خاطر من در اول ویدیو گفتم اگر تکه سیاه باشه و از سر تکه سیاه بدوزین بهتر است که دوباره نیاز به خانه پوری نباشه. دوستای عزیز، تشکر از همراهی همگیتان. اگر دوخت ای یخن خوشتان آمد لطفاً لایک فراموش نکنین و همچنان کسایی که بار اول است از چینل دیدن میکنه سابسکرایب فراموش نکنه. تا ویدیوی دیگر، خدا حافظ.